امشب در 24 گسترده شدن دامنه جنگ در خاورمیانه با شروع حملات آمریکا و بریتانیا به حوثی‌های یمن. جمهوری اسلامی این اقدام رو نقض قوانین بین‌المللی خونده. ناتو گفته تهران مسئولیت ویژه‌ای برای مهار نیروهای نیابتیش داره. روز دوم رسیدگی به شکایت آفریقای جنوبی از اسرائیل در دادگاه لاهه. اسرائیل اتهام نسل‌کشی و درخواست توقف جنگ رو رد کرد. Today, the department did update our travel advisory for Iran to add the T indicator for risk. هشدار وزارت خارجه آمریکا به شهروندانش درباره تهدیدات تروریستی در ایران. این وزارتخانه از اتباع آمریکا خواسته از سفر به ایران خودداری کنند. و امضای توافق امنیتی میان بریتانیا و اوکراین. رئیس جمهوری پیشین روسیه گفته استقرار هر گروه نظامی بریتانیا در اوکراین اعلام جنگ به روسیه است. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در واکنش به حملات آمریکا و بریتانیا به حوثی‌ها، جمهوری اسلامی این اقدام رو شدیداً محکوم کرده و اون رو خودسرانه نقض آشکار حاکمیت و تمامیت یمن و نقض قوانین و مقررات و حقوق بین‌الملل خونده. یک سخنگوی ناتو هم گفته این حملات دفاعی بوده و برای حفاظت از آزادی کشتیرانی در یکی از حیاتی‌ترین آبراهای جهان انجام شده. ناتو گفته تهران مسئولیت ویژه‌ای برای مهار نیروهای نیابتیش داره. اتحادیه اروپا در حالی که اعلام کرده حملات متداوم حوثی‌ها نیازمند یک راه حل بین‌المللی برای تضمین امنیت کشتیرانی، از انجام رایزنی‌ها در مورد مشارکت این نهاد در تضمین آزادی کشتیرانی خبر داده. رئیس جمهوری ترکیه هم این حملات رو استفاده نامناسب از زور خونده. رجب طیب اردوغان گفته آمریکا و بریتانیا میخوان دریای سرخ رو به دریای خون تبدیل کنند. با این حال حوثی‌ها گفتن به حملاتشون ادامه میدن. هزاران نفر هم امروز در صنعا پایتخت یمن در حمایت از حوثی‌ها به خیابان‌ها آمدند. واکنش‌ها میان اعضای مجلس هم ادامه داره. میچ مک‌کانل رهبر جمهوری‌خواهان سنا گفته از این حملات علیه تروریست‌های حوثی به گفته او تحت حمایت ایران که مسئول اخلال خشونت‌آمیز تجارت بین‌المللی در دریای سرخ و حمله به کشتی‌های آمریکایی هستند استقبال می‌کنه. آقای مک‌کانل گفته تصمیم بایدن برای استفاده از نیروی نظامی علیه نیروهای نیابتی ایران دیر هنگام بود، اما او امیدواره که این عملیات‌ها نشان دهنده تغییری پایدار در رویکرد دولت بایدن در قبال ایران و گروه‌های نیابتی باشه. در بیانیه رهبر جمهوری‌خواهان سنا اومده که برای بازگرداندن بازدارندگی و تغییر محاسبات ایران مقامات این کشور باید باور کنند تا وقتی کارزار ترور جهانیش رو کنار نگذارن بهای معناداری رو میپردازن. اما روکانا عضو مجلس نمایندگان آمریکا از ایالت کالیفرنیا در انتقاد از این حملات اون رو خلاف قانون اساسی خونده. آقای کانا گفته رئیس جمهوری آمریکا بیش از یک ماه با یک ائتلاف بین‌المللی برای برنامه‌ریزی مشورت کرد اما هرگز به کنگره برای کسب مجوز نیامد. این عضو مجلس گفته آمریکا باید به متحدانش در خلیج فارس گوش بده و از وارد شدن به یک جنگ دیگه در خاورمیانه جلوگیری کنه. همکارم آرش شعلایی از کنگره آمریکا با ماست و جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. با آرش شروع می‌کنم. به دو نمونه از واکنش‌ها اشاره کردیم. فضا کلاً در کنگره چطور هست الان آرش در واکنش به این حملات؟ دو پاره هست کنگره. واضحاً خوندی دو تا از نمایندگان، یک سناتور و یک نماینده مجلس رو. آقای میچ مک‌کانل رهبر اقلیت به نظر میاد که بیشتر جمهوری خواهان باش همصدا هستند، حداقل در سنای آمریکا. سناتور تام کاتن رو من دیدم امروز و سناتور لینزی گرام، هر دو به دولت بایدن در واقع چراغ سبز نشون دادن و گفتن این یک حرکتی بود که دولت بایدن با 2-3 ماه پیش انجام میداد. مخصوصا آقای لینزی گرام که ما خودمون هم وقتی باهاش مصاحبه کردیم یک هفته پیش این حرف رو تکرار کرد که باید در داخل خاک ایران و جمهوری اسلامی ضربه زد. ایشون امروز هم این حرفا رو تکرار کرد. گفت تا وقتی که قرار است که یک سری یمنی یا یک سری سوری یا یک سری عراقی کشته بشن به خاطر حملاتی که نیروهای نیابتی انجام میدن با آمریکایی‌ها، جمهوری اسلامی احساس نمی‌کند که مشکل بسیار بزرگی دارند. این آدم‌ها رو با یک سری آدم‌های دیگر جایگزین می‌کند، اونها رو می‌فرستد به کام مرگ برای اینکه بخواد منافع خودش رو تامین بکند. و آقای لینزی گرام تاکید داشت، مخصوصا در مورد کشتن قاسم سلیمانی صحبت کرد
و گفت اون موقع آیت الله بلوف زد و گفتش که انتقام سخت خواهد گرفت به خاطر کشتن قاسم سلیمانی. اما آقای لینزی گرام گفت وقتی پای عمل میرسد آیت الله همیشه جا میزند و حاضر نیست که به اون حرفاش عمل بکنند. ولی از طرف دیگر هم شما خوندید اون اظهار نظری که آقای روخانا، یکی از اعضای، حالا شاید نشه گفت عالی رتبه، ولی یکی از اعضای ارشد فراکسیون چپگرای دموکراتان در مجلس نمایندگان، نماینده هندی تباری که در این چند مدت بارها و بارها با انتقاد از دولت بایدن به خاطر جنگ در غزه و عدم حمایت دولت بایدن از یک آتش بس خبرساز شده بود. دیشب هم آقای روخانا اومد شبکه MSNBC گفت این حرکت دولت بایدن مخالف قانون اساسی است، باید بیاید از کنگره اجازه بگیرد رئیس جمهوری قبل از اینکه بخواهد حمله کند به کشوری. یک ایده‌ای که بعضی از جمهوری خواهان راستگرا هم که دقیقاً 180 درجه با آقای روخانا مخالفن تکرار کردن. یعنی این یک چیزی است که ما می‌بینیم بعضی از چپگراهای دموکرات و راستگراهای جمهوری خواه رو اتفاقاً با هم نزدیک می‌کنه. مثلا آقای تامس مسی، ایشون هم از ایالت کنتاکی، نماینده ایالت کنتاکی، ایشون گفت تایید می‌کنه حرفای روخانا رو، نماینده کالیفرنیا رو، و گفتش که تبریک میگه به ایشون که پای اصولش ایستاده است. و آقای مسی هم تکرار کرد رئیس جمهوری آمریکا باید بیاید به کنگره قبلش مجوز بگیره. کاخ سفید میگوید احتیاج به مجوز ندارد، میگوید قانون اساسی آمریکا به رئیس جمهور اجازه میدهد هر جای یک نیرویی بیاید به نیروهای آمریکایی حمله مستقیم بکند رئیس جمهوری مستقیما پاسخ بدهد. پنتاگون میگویند هوتی‌ها بارها موشک پرتاب کردن به سمتش کشتی‌های آمریکایی، خودش مثل اعلان جنگ هست. به اندازه کافی کاخ سفید میگوید دلیل و مدرک دارد. اما برخی از کارشناسان اینجا در آمریکا اظهار نگرانی میکنن از اینکه این جنگ به نوعی گسترش پیدا کند بعد از حمله به یمن که به کل خاورمیانه سرایت کند. از جمله مقاله امروز وال استریت ژورنال به این مسئله اشاره کرده بود و اینکه دریای سرخ یک مساحت بسیار بزرگی است به اندازه ایالت کالیفرنیا. اینکه شما با 100 تا یا 200 تا دونه کشتی بخواید برید اون مساحت رو ازش حفاظت کنید و پاسداری کنید، بعضی از مطبوعات آمریکا میگویند نشدنی است. آقای رجبی، حرف از شروع جنگ در غزه این بود که نگرانی وجود داره در مورد گسترشش به مابقی خاورمیانه. حالا تا یک اندازه گسترش پیدا کرده با حملات دیشبی که نیروهای ائتلاف به خصوص ایالات متحده و بریتانیا علیه حوثی‌ها انجام دادن. اگر الان مقامات جمهوری اسلامی دارن موقعیت رو رصد میکنن که مطمئنم دارن میکنن، به نظرتون چقدر نگران این هستن که ممکنه موضوع خیلی فراتر از اینها بره؟ سلام و درود. البته این حمله رو من تحلیلم به اینه که فقط یه حمله‌ای کردن که بگوین ما پاسخی دادیم بعد از 27 حمله. خب حمله‌ای که اصل غافلگیری توش نبود، همه رسانه‌ها میدونستن که احتمالاً امشب حمله میشه، حتما حوثی‌ها آماده بودن. از سوی دیگه حملات محدودی بود. مسئله دیگه هم اینه که ربطی آنقدر به موضوع دریای یمن نداشت، فرودگاه صنعا و جای دیگه. اما طرف دیگه جمهوری اسلامی اوایل این موضوع عرض کرده بودم در همین برنامه که جمهوری اسلامی بسیار دوست داره که پای آمریکایی‌ها رو در موضوع یمن جلو بکشه، اما اینی که آمریکایی‌ها با او درگیر نشن، با گروه‌های نیابتی درگیر بشن. چرا این رو میگم؟ چون من معتقدم حوثی‌ها گرچه توسط جمهوری اسلامی اداره میشن، اما به واسطه حزب الله، یعنی واسطه لبنانی‌ها، و اتفاقاً اینها یک پروکسی یا یک لایه‌ای هم برای حزب الله. جمهوری اسلامی این رو دوست داره که اینها هم درگیر بشن. دلیلش هم اینه که خب یمن یک دولت، یک کشور جنگ زده است. از سوی دیگه با همه اینی که میگیم گروه‌های شبه نظامی از طرف جمهوری اسلامی دستور میگیرن، اما جمهوری اسلامی هم به اونها یک پیشنهاداتی میده که مثلا شما چه چیزی به دست میارید. مشخصا در مورد یمنی‌ها یک چیزی که مشخصه بهشون گفته بود که آقا شما منفورید در جامعه عرب، در کشور خودتون، به اسم دخالت در موضوع فلسطین، در موضوع غزه، فلسطین و حماس میتونید یک مقداری مقبولیت داخلی به دست بیارید. واقعا به این نتیجه هم رسیدن. داریم
می‌بینیم که قوم‌های مختلفی به انصارالله پیوستن، گرچه باز هم تلگراف خبری رو داده که میگه جمهوری اسلامی $100 به هر فردی میده که بده. از نکته دومش هم اینه که انصارالله و حوثی‌ها رو به عنوان یک دولت تعریف بکنه. اما جمهوری اسلامی همونجوری که مشخصه همیشه درگیری رو سعی کرده از خودش دور بکنه و خودش رو به عنوان یک طرف گفتگو به شکل بده. الان که این اتفاق محدود میفته، جمهوری اسلامی دوست داره که بیاد این پیام رو بده که اگر میخواهید با حوثی‌ها حرف بزنید باید از مسیر من رد بشید. اینجاست که میگه اون چیزی که تو وعده دادی دیگری به جا آور. جمهوری اسلامی که ادعای مثلا تنگ هرمز بستن میکرد، حالا مثلا به یمنی‌ها میگه برید به سمت بستن اونجا که بتونه امتیازاتی رو بگیره. اما از سوی دیگه به شدت نگران اینه پیامی که مثلا در عراق برای جمهوری اسلامی ارسال شد اصلا شبیه پیامی نیست که برای حوثی‌ها، با اینکه این 70 موشک بزرگ بوده، اما اون پیام بسیار قوی‌تر بود برای جمهوری اسلامی وقتی که 2 تن از افراد مهم کشته شدن. جمهوری اسلامی رصد میکنه به اینی که آیا احتمال این رو داره که این قمار به او برگرده یا نه. اینجاست که تعیین میکنه خودش رو به عنوان یک طرف گفتگو، به عنوان طرفی که میخواد مثلا گفتگو شکل بده. از اون طرف هم دوست داره که پای آمریکا و کشورهای دیگه گسترده بشه، اما بعدش هم خب فشار بر روی اسرائیل پخش میشه، یعنی اون میخواد حواس اسرائیل رو، حواس آمریکا رو از موضوع حماس برداره. ممنونم از هر دوی شما. آرش علایی خبرنگار ما از کنگره و جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی. در پی حملات آمریکا و بریتانیا به حوثی‌ها در یمن، روسیه هم خواستار تشکیل جلسه فوری شورای امنیت سازمان ملل شده، جلسه‌ای که به زودی شروع میشه. کرملین میگه آمریکا و بریتانیا در جریان عملیات در یمن احتمالاً منشور سازمان ملل رو زیر پا گذاشتن. روسیه همینطور به این باوره که حملات آمریکا و بریتانیا باعث ایجاد هرج و مرج در خاورمیانه میشه. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل با ما همراه شده. مریم، دیروز روس‌ها به تو نکردن، هرچند رأی ممتنع دادن و امروز حالا جنگ شروع شده. چه موضعی گرفتن؟ چه میدونیم در مورد آنچه که امروز در شورای امنیت میخوام مطرح کنم؟ خب فرداد، قرار جلسه فوری که روسیه درخواستش رو داده 2.5 ساعت دیگه برگزار بشه. روسیه تنها دقایقی بعد از اینکه آمریکا و متحدانش حملاتشون رو به حوثی‌ها به اتمام رسوندن درخواست این جلسه رو داد. بریتانیا و آمریکا درخواست داده بودن که این جلسه پشت درهای بسته برگزار بشه، ولی روسیه تاکید کرده که حالا وقت پشت درهای بسته نیست که این جلسه برگزار بشه و باید جلسه علنی باشه و بالاخره بریتانیا و ایالات متحده آمریکا درخواستشون رو پس گرفتن. فرداد، انتظار میره که روسیه در این جلسه بر بیانیه و ادعای کرملین تاکید کنه و همونطور که تو هم اشاره کردی، روسیه روز جمعه حملات ایالات متحده آمریکا و انگلیس رو به حمایت متحدانش به حوثی‌ها در یمن محکوم کرده و به گفته مسکو این حملات به منزله یک ماجراجویی غیر مسئولانه است که میتونه ایجاد هرج و مرج بکنه در کل خاورمیانه. در حال حاضر نماینده روسیه هم گفته که این حملات ایالات متحده آمریکا و بریتانیا و متحدانشون میتونه منشور سازمان ملل رو هم احتمالاً زیر پا بگذاره. همونطور که تو هم اشاره کردی، روسیه به عنوان متحد اصلی جمهوری اسلامی در سازمان ملل و شورای امنیت به دفاع از دولت ایران ادامه خواهد داد. اگه یادت باشه، همونطور که گفتی، هفته گذشته روسیه بود که اجازه نداد نام جمهوری اسلامی ایران به عنوان تمویل کننده تسلیحاتی حوثی‌ها در یمن در قطعنامه‌ای که تصویب شد درج بشه، با اینکه ایالات متحده آمریکا خیلی علاقه داشت که نام ایران درج بشه، ولی بالاخره از این درخواست خودش عقب نشینی کرد و به جای نام جمهوری اسلامی ایران از نام
نام کشورهای عضو سازمان ملل در قطعنامه یاد شد، یعنی که کشورهای عضو سازمان ملل از جمله جمهوری اسلامی ایران حق فرستادن یا فروختن تسلیحات به حوثی‌ها رو ندارن طبق قطعنامه 2216 سازمان ملل که تحریم داره حوثی‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی رو. و موضوع دیگری که بسیار مهم است اینه که همین قطعنامه‌ای که هفته گذشته اوایل همین هفته به تصویب رسید، از حوثی‌ها خواسته بود که به حملات خودشون پایان بدند و همچنین به کشورها اجازه داده بود که از کشتی‌های تجاری خودشون در آب‌های دریای سرخ دفاع بکنند و این نشون دهنده این هست که چقدر قطعنامه‌های شورای امنیت مهم هستند و دقیقاً یک روز بعد از اینکه حوثی‌ها هیچ اهمیت به این قطعنامه ندادن، ایالات متحده آمریکا و بریتانیا این حملات رو به حوثی‌ها انجام دادن. به هر حال باید منتظر باشیم و ببینیم که در این جلسه کشورهای غربی و ایالات متحده آمریکا دوباره در مورد جمهوری اسلامی چه خواهد گفت. به نظر میرسه که دوباره اخطارهایی رو برای جمهوری اسلامی خواهند داشت. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل متحد. حدود یه رو به دیگه این جلسه شروع میشه، حتما یک چشمون به نیویورک خواهد بود. لوید آستین وزیر دفاع آمریکا در بیانیه گفته که اقدام نظامی مشترک در یمن با هدف مختل کردن و تقلیل توانایی حوثی‌ها انجام شده. آستین گفته حملات هوایی مشترک آمریکا و بریتانیا، وسایل نقلیه هوایی، شناورهای بدون سرنشین، موشک‌های کروز زمینی، تجهیزات رادار ساحلی و تجسسی هوایی حوثی‌ها رو هدف قرار داده. دیمیتری پسکوف سخنگوی کرملین هم گفته از نظر حقوق بین‌الملل این حملات غیرقانونی هستند. ما این حملات را محکوم می‌کنیم. می‌دانید که قطعنامه شورای امنیت تصویب شد. ما رأی ممتنع دادیم. کشورهایی که این حملات را انجام دادند در تلاش بودند تا سیستم حقوق بین‌الملل را با اقدامات خود تنظیم کنند. این تلاش ناموفق بود، زیرا قطعنامه اتخاذ شده هیچ حقی برای انجام این حملات قائل نبود. از منظر حقوق بین‌الملل آنها نامشروع هستند. ریشی سوناک نخست وزیر بریتانیا هم گفته حملات بریتانیا و آمریکا به حوثی‌ها توانایی این گروه برای هدف قرار دادن کشتی‌ها در دریای سرخ رو کاهش میده. او که در سفرش به کیف به سر میبره گفته بریتانیا در حفاظت از جان انسان‌ها و تضمین امنیت کشتیرانی تجاری تردید نمی‌کنه. ما با همپیمانانمان یک سری حملات انجام دادیم که به اعتقاد ما توانایی‌های حوثی‌ها را کاهش داده و مختل خواهد کرد. چیزهایی که ما هدف قرار داده ایم سایت‌های پرتاب موشک و پهپادها هستند. نشانه‌های اولیه حاکی از موفقیت آمیز بودن این حملات است. ما به نظارت بر وضعیت ادامه خواهیم داد. واضح است که این نوع رفتار حوثی‌ها را نمی‌توان بدون پاسخ گذاشت. ما باید سیگنال قوی ارسال کنیم که این نقض قوانین بین‌المللی اشتباه است. مردم نمی‌توانند بدون مجازات چنین رفتاری کنند و به همین دلیل است که ما به همراه متحدان خود تصمیم به انجام این کار گرفتیم. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن اینجا در استودیو با ماست. روسا حالا شاکی هستن یه ربع دیگه دوباره تو شورای امنیت جلسه ویژه دارن میذارن، ولی باهوشتر از اینها هستن. دیروز که جلسه شورای امنیت بود میدونستن که احتمالاً آمریکایی‌ها حمله خواهند کرد. چقدر فکر میکنید که واقعا روی زمین این حملات تغییری مفهوم دار ایجاد خواهد کرد؟ خب به هر حال بی تاثیر نیست و من فکر میکنم در دراز مدت تر تاثیر بیشتری خواهد داشت تا کوتاه مدت، هرچند که باید این نکته رو در نظر بگیریم. اگر حوثی‌ها واقعا در امکانات تهاجمیشون تأثیری این حملات نگذشته بود، ما شاید شاهد می بودیم که درست پس از این حملات تعداد زیادی موشک شلیک شده باشه به سمت ناوهای آمریکا یا کشتی‌های عبوری که البته در اون ساعت تقریباً کشتی از منطقه عبور نمی‌کرد. ولی یه ساعت پیش بریتانیا گفتن که یک کشتی تجاری گفته که یه موشک به سمتش پرتاب شده، حالا به خود کشتی نخورده، ظاهراً در آب فرود آمده. خیلی جالبه، احتمالاً چون در منطقه خلیج عدن بوده احتمالاً یک موشک بالستیک بوده، حدود 400-500 متری کشتی به آب افتاده، در حالی که 3 قایق حوثی‌ها داشتن این کشتی رو تعقیب می‌کردن. احتمالاً می‌خواستن ببینن که این موشک به چه حد دقتش چقدر هست، ولی من فکر می‌کنم به خاطر اینه که موشک‌های بالستیک ضد کشتی حوثی‌ها که رو دماغشون یک دوربین دارن هنوز نمیتونن با اطلاعات لحظه‌ای به دست بیارن و بتونن این موشک‌ها رو با دقت لازم به هدفشون برخورد بکنن و چون هدف متحرک هستن اون خطای 400-500 متر رو ما میتونیم
ببینیم در اغلب این حملات هست. یعنی احتمالاً اون قایق‌هایی که در پشت اینا حرکت میکنن در ارتباط هستن با مرکز شلیک اونها، مختصات رو میدن، این موشک شلیک میشه، ولی تا این موشک به هدفش برسه این کشتی حرکت کرده و هنوز نمیتونن ظاهراً این دقت رو به دست بیارن. فکر میکنم چیزی هستش که در سپاه پاسداران به دقت مورد بررسی قرار میگیرن و سعی میکنن که این دقت رو در آینده بیشتر بکنن. به سپاه پاسداران اشاره کردید، گفته میشه که یکی از کشتی‌هایی که ایران تغییر کاربری داده در دریای سرخ بوده، همزمان با این تهدیدهای آمریکا منطقه رو ترک کرده، برگشته به بندر عباس. میدونیم که این کشتی ظاهراً کار تجسسی میکرده در کمک به حوثی‌ها. چقدر فکر می‌کنید این نشان از این داره که تهران سیگنال رو دریافت کرده؟ بله، بهشاد درست روز قبل از این حملات ترک کرده منطقه رو. من فکر می‌کنم یه هشدار حسابی بهشون داده شده که این منطقه رو ترک بکنیم وگرنه ممکنه کشتی شما رو هم مورد حمله قرار بدیم، به خاطر اینکه سال‌هاست بهشاد و ساویز پیش از اون زیر نظر بودن و ارتباطات سیگنالی و رادیویی این کشتی با یمن با حوثی‌ها زیر نظر بوده، رفتارشون زیر نظر بوده و دقیقاً میدونستن که اینا دارن چیکار میکنن و به خاطر همین هشداری که بهشون داده شده این منطقه رو ترک کردن. البته همچنان دو کشتی دیگه از جمله خود ساویز در آبهای خلیج عدن و دریای عرب هستند و ناو جنگی ایران الوند هم میدونیم که در دریای سرخ احتمالاً هنوز حضور داره. پس کاملا از نظر اطلاعاتی چشمشون بسته نشده، ولی خروج بهشاد من فکر میکنم یک پیام خیلی روشنی بوده که به ایرانی‌ها داده شده بود قبل از این حمله. دیشب که خبر درس کرد که چنین حمله‌ای قریب الوقوع هست، من منتظر بودم که احتمالاً آقای بایدن بیاد سخنرانی بکنه. سخنرانی نکرد، ولی یک بیانیه کاخ سفید داد. چشم من به دنبال کشورهایی بود که در این ائتلاف شرکت دارن. جالب، استرالیا، کانادا، متحدان سنتی آمریکا مثل بریتانیا رو درش میشد دید، ولی در منطقه فقط اسم بحرین بود. نه عربستان سعودی که مدت‌ها با حوثی‌ها جنگیده، نه اماراتی‌ها که میدونیم شاکی بودن از رویکرد آمریکایی‌ها در مقابل حوثی‌ها در این ائتلاف نیستن. چه معنایی داره این؟ خب به هر حال بحرین یکی از مهمترین متحدین ایالات متحده در منطقه هست، خانه ناوگان پنجم ایالات متحده هست و در بسیاری از ناوگروه‌های رزمی و ائتلاف‌های دریایی منطقه حضور خیلی فعالی داره و افسران نیروی دریایی بحرین هم بسیار افسران خوبی هستند. من فکر میکنم تا یه حدی بحرین میخواست که نشون بده که در این ائتلاف نقش داره و به نوعی در این حمله نقش داره. در حقیقت سطح همکاری و مشارکت خودش رو در یک چنین ائتلافی و در یک چنین اقدام مهمی میخواسته به نمایش بذاره و احیانا به رخ دیگر کشوران منطقه بکشه. عربستان سعودی از طرف دیگه من فکر میکنم با وجود اینکه این بیانیه رو صادر کرد و دعوت به خویشتنداری کرد، من فکر کنم باطنا خیلی هم خوشحال شده از این اتفاقات، چون خب در نهایت ما به غیر از اینکه سالها عربستان در جنگ بوده با حوثی‌ها، به نظر من از هر فرصتی که امکانات و توانایی حوثی‌ها رو ببینه که تضعیف شده استقبال میکنه. حوثی‌ها درسته که این بمباران‌های خیلی استراتژیک و مهمی انجام شد شب گذشته، مراکز ساخت موشک و انبارهای موشک در به خصوص منطقه اطراف صنعا و چند فرودگاه کوچیک که من فکر می‌کنم یکی از دلایلی که فرودگاه‌های تحت کنترل حوثی‌ها رو بمباران کردن به خاطر این بود که گزارش‌هایی بود که یه تعداد کمی از هواپیماهای جنگنده سوخوی 22 سابق یمن که به ارث رسیده به حوثی‌ها رو اینا با کمک سپاه پاسداران آماده پرواز کرده بودن. در ماه‌های اخیر اینا خیلی پروازهای آزمایشی می‌کردن و اگر می‌شد این موشک‌ها رو، این هواپیماها رو با موشک‌های بالستیک هواپرتابی که سپاه پاسداران به طور خاص برای عملیات حوثی‌ها طراحی کرده و ساخته بود و در ایران آزمایش کرده بود پرواز می‌دادن، میتونستن در شرایط خیلی خاصی برای ناوگان ایالات متحده یک تهدید محسوب بشن. اگر به صورت یک ماموریت تقریبا نیمه خودکشی میتونستن پرواز بکنن و به خاطر همین خیلی سعی کردن که این تهدید هرچند محدود را از بین ببرن. ولی در مجموع سکوهای پرتاب این درون‌ها و موشک‌ها سکوهای خیلی ساده‌ای هستش و از بین بردن اونها کار دشواری هستن. میتونیم انتظار داشته باشیم در آینده شاید با یک سرعت، با یک نرخ کمتری، آهنگ کمتری همچنان این حملات ادامه پیدا بکنه، ولی به اصطلاح آرگومنت من اینه که تا زمانی که واقعا حوثی‌ها از ساحل دریای سرخ عقب رونده نشن، این تهدید اینها هیچ وقت از بین نمیره، چون به هر حال
حضورشون در ساحل دریای سرخ میتونه تهدید مین‌های دریایی رو به جا داشته باشه. حتی اگر رادار نداشته باشن، حتی اگر سکوی پرتاب موشک نداشته باشن، همیشه میتونن مینو به دریا بریزن. غواصاشون همیشه میتونن تهدید برای کشتیرانی باشن. همونطور که در دهه 80 لیبی به سفارش جمهوری اسلامی آقای قذافی یک نفتکش و دریچه مخفی زیرش گذاشته بود و با اون دریچه در دریای سرخ میگذاری میکرد. یادتون هست که چه اتفاقاتی افتاد، چقدر کشورهای غربی دچار مشکل شدن برای مینروبی و این اتفاق همیشه میتونه بیفته. تنها راهش در نهایت اینه که یک نیروی آبی خاکی یک حمله آمفیبیوس بکنه با تفنگداران دریایی، ساحل حدود 300 کیلومتر ساحل دریای سرخ از حوثی‌ها بگیره و جلو بره، این ساحل رو کاملا نگه داره و در نهایت با کمک یک ائتلاف بین‌المللی با حضور عربستان سعودی و امارات متحده واقعا این تهدید حوثی‌ها که بسیار تهدید جدی بوده هست و در آینده هم خواهد بود، برای همیشه از سر مردم یمن رفع بشه. به خاطر اینکه حوثی‌ها همکنون درسته که قسمتی از غرب یمن رو در دست دارن، ولی حدود 2/3 جمعیت یمن، حدود 20 میلیون زیر کنترل اینا هستن و بسیار حکومت تروریست مسلک و بسیار فناتیکی هستن. از خیلی جهات رفتارشون مثل داعش هستش و حقوق مردم یمن، کارمندای دولت یمن رو از سال 2016 تا حالا ندارن. بسیار وضع بد مالی دارن و به خاطر همین هست که گزارش‌های رسیده که جمهوری اسلامی مدتیه که مردم یمن رو برای حوثی‌ها داره به قول معروف ریکروت میکنه، با ماهی $100 داره به استخدام حوثی‌ها در میاره و اون هم به خاطر وضع اقتصادی خیلی بد تعداد زیادی، هزاران نفر از مردم یمن رو به این شکل از طرف حوثی‌ها جمهوری اسلامی داره به استخدام در میاره. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. شرکت خودروسازی تسلا هم اعلام کرده به خاطر حملات حوثی‌ها در دریای سرخ و تغییر مسیرهای کشتیرانی به طور موقت تولیدات کارخانه آلمانیش رو متوقف میکنه. در این بیانیه با اشاره به اینکه زمان حمل و نقل طولانی‌تر باعث ایجاد شکاف در زنجیره‌های تامین میشه، گفته به خاطر کمبود قطعات تسلا مجبور شده تولید خودرو رو در کارخانه‌ای در برلین برادنبورگ از 29 ژانویه تا 11 فوریه متوقف کنه. بیانیه گفته تولید از 12 فوریه به طور کامل از سر گرفته میشه. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ماست. آقای ناظمی، جالب است دیگه چطور یک مناقشه خاورمیانه میتونه تاثیر بذاره رو صنعتی مثل خودروسازی الکترونیک. 100% درسته و در هر زمانی که ما میگفتیم که دنیا داره به یک سبک دهکده میره، همه به هم پیوسته هستن، خب اثر منفیش این بودش، اثر منفی که در واقع نکته که قابل سوء استفاده بود و الان داره سوء استفاده میشه، که این شبکه به هم پیوسته ای که در واقع تمام بخشاش داره به اون یکی پاسخ میده و هر بخشش که از کار بیفته روند کلی آسیب می‌بینه، به راحتی میتونه به دست یک بازیگر در واقع دارای سوء اهداف از دست بره. شما ببینید همونطوری که در واقع ندیمی گفتن، شاید حوثی‌ها از نظر ارتش، از نظر توانایی نظامی چیز خیلی قابل توجه بزرگی نباشن، اما این توانایی رو دارن که خطر ایجاد کنن و خب شما الان ببینید که بیش از نزدیک 2000 کشتی هست که مسیر خودش رو، مسیر امن و از سریع خودش رو مجبور شده تغییر بده، بره آفریقا رو دور بزنه، دماغه امید نیک رو رد بشه و دوباره بیاد. خب این یک شکاف ایجاد میکنه و البته فقط هم تسلا نیستش. میدونیم که در واقع غیر از تسلا که به خصوص در بخش تولید باتری ها و در واقع اسمبل نهایی سری ایگرگش که در این مگا فکتوری که در آلمان هست انجام میده، یه بخش بزرگی از در واقع نیازهاشو به خصوص در رابطه با باتری ها از چین وارد میکنه. بنابراین این مسیر حالا طولانی تر میشه. مواردی در واقع از این چرخه سپلای چین در واقع تولید مواد اولیه به ژاپن و کره جنوبی ممکنه برگرده. اما فقط تسلا نیست، ما میدونیم که ولوو هم در واقع مجبور شدش که اعلام کنه که برای 3 روز حداقل تو بلژیک در واقع تولید خودروش متوقف کرده. شرکت‌های بزرگی مثل آیکیا و حتی یه شرکت چینی هم اعلام کردن که به خاطر این تنشی که ایجاد شده و این عدم امنیتی که ایجاد شده و خب مسیر طولانی تر میشه، هزینه بالاتر میره، زمان طولانی تر میشه، مجبور شدن که روند در واقع تولیداتشون رو کاهش بدن یا نگرانش هستن که در خطر بیفته.
اگر این مسئله حل نشه، به نوعی ما شاهد دزدی دریایی مدرن هستیم دیگه. اگر حل نشه این آسیب دیدن ها میتونه اضافه بشه، به خصوص اگر بازیگرانی که سوء نیت دارن بفهمن که چه این تاثیر مهمی میتونن بذارن. آیا مرحله بعدی اینه که مثلا مناطق دورتری رو هم ناامن بکنن یا نه؟ این مسئله‌ای که شاید از نظر تجاری قابل توجه جدی باشه. ممنونم از شما. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا. در دومین روز دادگاه بین‌المللی دادگستری در لاهه اسرائیل، اتهامات مطرح شده توسط آفریقای جنوبی مبنی بر اینکه عملیات نظامی اسرائیل در غزه به منزله کارزار نسل‌کشی دولتی علیه مردم فلسطینی رو به عنوان اتهامات نادرست و به شدت تحریف شده رد کرد. تیم حقوقی اسرائیل در دادگاه لاهه با این استدلال که جنگ بر این کشور تحمیل شده به دادگاه گفتند اسرائیل در دفاع از خود با حماس می‌جنگه، نه با مردم فلسطین. اسرائیل همینطور از دادگاه لاهه خواست درخواست فعلی آفریقای جنوبی مبنی بر توقف عملیات نظامی در غزه را رد کنه. استدلال اسرائیل در برابر دادگاه اینه که توقف عملیات نظامی در غزه این کشور رو در برابر حماس در حالی بی‌دفاع میذاره که گروگان‌های این کشور همچنان در اسارت این گروهن. با احترام درخواست میشه که شکایت و خواسته شاکی به دلیل آنچه که واقعیت است رد شوند. افترایی طراحی شده تا حق اسرائیل برای دفاع از خودش طبق قانون در برابر حملات تروریستی بی‌سابقه‌ای که با آن روبروست و حق اسرائیل برای آزاد کردن 136 گروگانی که هنوز در اسارت حماس هستند رو انکار کنه. امید شمس حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن با ما. آقای شمس، من حقوقدان نیستم ولی صحبت‌های آقای بکر وکیل مدافع اسرائیل رو که در دادگاه گوش می‌دادم به نظر می‌اومد خیلی قوی ظاهر شده امروز، اینطور نیست؟ درود بر شما فرزاد. به نظر من همینطور میشه. به طور کلی اون چیزی که حداقل بیشتر رسانه‌ها اون رو پوشش دادن از بحث‌های دو طرف دیده میشه این هستش که بیشتر در واقع مباحث جنبه‌های سیاسی داره تا حقوقی، یعنی بیشتر تلاش میکنن تا افکار عمومی رو با خودشون همراه بکنن. اون چه که در واقع طرف اسرائیلی مطرح میکنه این هستش که سعی میکنه که در واقع نظر دادگاه رو جلب کنه به مسئله موازنه بین حق دفاع از خود توسط اسرائیل که کاملا یک حق به رسمیت شناخته شده در قوانین بین‌المللی هست و مسئله‌ای که آفریقای جنوبی مطرح میکنه، یعنی احتمال نسل‌کشی در فلسطین. آنچه که تلاش میکنه در واقع دولت اسرائیلی جا بندازه این هستش که اول از هر چیزی با یک گروه تروریستی در جنگ هست، نه با مردم غزه، و از طرف دیگه با در واقع اتکا بر برخی از اقداماتی که انجام میده مثلا انتشار اعلامیه‌های قبل از حمله هوایی یا باز کردن بعضی کریدورهای کمک‌های بشردوستانه و اساساً تلاشش برای اون چیزی که یعنی معتقد هستش که تلاشش برای کمتر کردن آمار تلفات غیر نظامیان هست، نشون بده که چنین چیزی وجود نداره. چون مهمترین چیزی که باید طرف اسرائیلی نشون بده مثلا این هستش که قصد یا نیتی برای نسل‌کشی وجود نداره. اگر این رو بتونه اثبات بکنه در واقع کیس آفریقای جنوبی شکست میخوره. نکته دوم که الان براشون مهم هست، چون ما میدونیم که دادگاه به شور خواهد رفت تا ماه آینده اول یک رأیگیری خواهد کرد روی مسائل اضطراری که مطرح شده، این درخواست توقف جنگ از سمت آفریقای جنوبی مطرح شده، بعد مسئله نسل‌کشی در زمان بلندتری رسیدگی خواهد. آنچه که به دنبالش هست این هستش که این مسئله رو در حال حاضر مورد توجه قرار بده و بگه که اگر چنین اتفاقی بیفته، یعنی دادگاه رأی به توقف عملیات نظامی اسرائیل بده، عملاً حق اسرائیل رو برای دفاع از خود نقض کرده و او رو در مقابل حملات گروه تروریستی که مستقیماً و با مدارک اثبات شده غیر نظامیان رو عامدانه هدف قرار میدن در واقع بی‌دفاع قرار داده. یک دفاع دیگری که دیدم تیم حقوقی اسرائیل امروز در دادگاه مطرح کرد که به گمانم احتمالاً یکی دیگر از چالش‌ها برای دادگاه خواهد بود، قلمرو قضایی دادگاه هست. چون تیم آقای بکر حرفشون این بود که دعوایی بین آفریقای جنوبی و اسرائیل اینجا وجود نداره که آفریقای جنوبی بتونه یکی از طرف‌های دعوا باشه. بله، این استدلالی هست که مطرح شده و استدلال قابل بحث است، ولی اونقدر به نظر من نمیتونه قدرتمند باشه، برای اینکه این امکان رو میده به کشورها. اساساً ببینید دادگاه در واقع دیوان دادگستری بین‌المللی بالاترین نهاد در واقع دادرسی هست که برای سازمان ملل وجود داره و هر 193 عضو در واقع منشور سازمان ملل خود به خود صلاحیت اون رو پذیرفتن. اینکه
در واقع آفریقای جنوبی این کیس رو به دادگاه برده به معنای نیستش که از جانب فلسطین این رو برای مثال به دادگاه برده. مسئله که مطرح خواهد بود این هستش که بعضی از جرائم آنقدر جدی هستند که تأثیرات اونها بر کل بشریت هست. برای مثال مفهوم اصل صلاحیت جهانی قضایی یکی از مفاهیم دیگه حقوقی هستش که بر اساس همین موضوع طراحی شده که معتقده اگر مثلا در ایران جنایت علیه بشریت در ابعاد گسترده داره اتفاق میفته، این موضوع بر همه جهان و بر مفهوم بشریت تاثیر میگذاره، بنابراین قابلیت رسیدگی قضایی داره. اما با این حال استدلال قابل توجهی هست و این امکان رو میده به در واقع طرف اسرائیلی که این موضوعی رو دنبال بکنه مبنی بر اینکه اساساً آفریقای جنوبی ذی‌نفع در این دعوا به اون شکل نیست و آنچه که به دنبالش هست در واقع جنبه ها و سویه های دیگری داره و این میتونه یه مقداری تاثیر سیاسی بر مسئله بذاره. ولی من بعید میدونم که دادگاه در واقع بخواد صرفاً به واسطه این موضوع کیس یعنی این پرونده رو در واقع کلام یکون اعلام بکنه. آنچه که مهمتر از همه هست و دشوارترین چیز برای دادگاه است که اثبات بکنه مسئله قصد و نیت اسرائیل هست و البته متاسفانه برخی اظهار نظرهایی که بعضی مقامات اسرائیلی کردن آسیب خواهد زد به موضع دفاعی اسرائیل. ولی با این حال بسیار بسیار دشوار هست برای دولتی که به هر حال ببینید اعلامیه میفرسته قبل از اینکه حمله بکنه به یک جایی و از طرفی با یک نیروی طرف هست که کاملا میتونه روی کاغذ و با مدارک ثابت بکنه که هر لحظه تلاش و هدف این نیرو این هستش که آمار غیر انضامیان رو بالا ببره. یعنی هم خودش اونها رو مورد هدف قرار میده، هم اونها رو سپر دفاعی قرار میده. بنابراین از این بابت من فکر کنم موضع دفاعی اسرائیلی مقدار قوی. یه نکته دیگه آقای شمسی اگه خیلی کوتاه بفرمایید، این ICJ یا دیوان بین‌المللی دادگستری برخلاف ICC یا دیوان بین‌المللی کیفری پیامدهای کیفری برای اسرائیل نخواهد داشت، درست میگم؟ یعنی فقط موضوع مدنی هست. ببین مسئله که هستش اینه هستش که بله لازم الاجرا هست رأی اون، یعنی همه باید به اون رأی احترام بذارن، اما ابزاری برای اعمال اجرایی اون نداره و به اون شکل نیستش که در واقع یک حکم قضایی جزایی یا کیفری به اون شکل اعلام بکنه. ولی این رو در نظر بگیریم که برای مثال در مسئله بوسنی هرزگوین اگر خاطرتون باشه به محض اینکه دادگاه در واقع وکلا برنده شدن اومدن در صحن مصاحبه کردن و گفتن ما تقاضای مداخله نظامی داریم، بلافاصله منطقه پرواز ممنوع اعلام شد. ببینید این یک اجباری ایجاد میکنه رو سرتاسر دنیا که جلوی این مسئله رو بگیرن و این روابط سیاسی اسرائیل رو به شدت میتونه تحت تاثیر قرار بده. ممنونم از شما امید شمس عقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن. بریتانیا و اوکراین در جریان سفر ریشی سوناک به کیف توافقنامه امنیتی امضا کردند. زلنسکی با بی سابقه خوندن این توافق گفته تا پیوستن اوکراین به ناتو این توافق به قوت خودش باقی میمونه. زلنسکی این توافق رو مبنای کار با سایر شرکای اوکراین خونده. ریشی سوناک هم در پارلمان اوکراین گفت ما باید خودمون رو برای یک جنگ طولانی آماده کنیم. دیمیتری مدویدف رئیس جمهوری پیشین روسیه گفته استقرار هر گروه نظامی بریتانیا در اوکراین اعلام جنگ به روسیه است. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای صدزاده چقدر فکر می‌کنید که میتونه اوضاع رو روی زمین در اوکراین تغییر بده این توافق؟ از این نظر میتونه تغییر بده که انتظار این که به اصطلاح یک آتش‌بسی ایجاد بشه یا اینکه اونطور که بعضی ها میخوان زلنسکی بره با سعی کنه که از طریق مذاکره با روسیه مسئله رو حل بکنه، اینو فعلا منتفی میکنه. آقای سوناک گفتش که این قرارداد یک قرارداد تاریخیه و حتی اگر صلح هم بشه با روسیه بعد از حمله مجدد روسیه اهمیت داره. ولی من فکر میکنم که این به اصطلاح قرارداد بین بریتانیا و اوکراین یک قراردادی است که هم از نظر زمانی بسیار مهمه، هم از نظر راهبردی. از نظر زمانی به این علت مهمه چون میدونید که هم اروپا و هم آمریکا دچار مشکلاتی هستن که کمک‌هاشون رو به اوکراین سازماندهی بکنن. آلمان و اروپا الان یک پکیج 50 میلیاردی تهیه کرده که کمک بکنه به اوکراین، ولی در بین اتحادیه اروپا کشورهایی هستن که مخالف هستن مثل مجارستان، مثل اسلواکی. آمریکا هم شما بهتر از من میدونید یک پاکیج 100 میلیاردی تقریبا درست کرده، ولی اونجا هم در سنای آمریکا گرفتار شده چون جمهوری خواهان مخالفن. بنابراین آقای سوناک که گرفتاری های اروپایی نداره و دستش بازتره
امروز 3 میلیارد به اصطلاح کمک نظامی به اوکراین به اصطلاح پرداخت کرد یا قول داد که پرداخت بشه. در این حال این قرارداد امنیتی هم شامل مدت زمان درازی میشه اونجوری که توی این قرارداد ما خوندیم. یعنی در حقیقت تولید مشترک سلاح، امنیت فضای مجازی، همکاری سازمان‌های اطلاعاتی. و جالب این است که بریتانیا از تمام کشورهای دیگه ظاهراً بهتر میدونه که در اوکراین چه میگذره. بنابراین این قراردادی که امروز آقای سوناک با آقای زلنسکی بسته، در حقیقت این بحث هایی که در اروپا راه افتاده که بالاخره ما تا چقدر مدت دیگه باید از اوکراین حمایت بکنیم و یک خستگی ایجاد شده، به اینها یه پایانی میده. آقای زلنسکی هم گفت اگر این قرارداد ما قبلا می‌داشتیم هیچ وقت روسیه به ما حمله نمی‌کرد و این قرارداد در حقیقت یک جایگزینیه برای عضویت زلنسکی یا اوکراین در ناتو تا اون زمانی که به هر حال به عضویت رسمی ناتو اوکراین در بیاد. در این حال از روسیه هم تهدیدهایی رو میشنویم، حالا بعضیشون ممکنه جدید نباشه، ولی حتی دیمیتری مدویدف رئیس جمهوری سابق روسیه حرف از این زده که اگر بخوان تأسیسات موشکی مسکو روسیه رو هدف قرار بدن اوکراینی ها، پاسخ میتونه هسته‌ای باشه. چقدر با نزدیکتر شدن لندن به کیف این نگرانی وجود داره که ممکنه این نزاعی که الان بالای 2 سال ادامه داره وارد یک مرحله خطرناکتر بشه؟ تهدیدهای هسته‌ای فعلا تهدیده، چون تهدید هسته‌ای یعنی نابودی دو طرف. هرگاه که دو تا نیرو دوتاشون بمب اتمی داشته باشن، به کارگیری بمب اتمی از یک طرف باعث میشه که طرف دیگه هم بمب اتمی به کار گیره. اون فعلا در حد تهدید است، ولی حرفی که روسیه میزنه درسته، چون در این قراردادی که بستن جزء اسلحه هایی که بریتانیا به اوکراین میده موشک‌های دوربرد هم وجود داره و با این موشک‌های دوربرد میتوانن جاهایی رو در روسیه بزنن. به همین علت این نگرانی وجود داره و اونجوری که روزنامه‌های روسیه می‌نویسن خیلی خیلی حمله شخصی هم به شخص سوناک کرد. ممنونم از شما علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. وزارت خارجه آمریکا به شهروندان آمریکایی توصیه کرده که به دلیل وجود خطر تروریسم، نارامی‌های داخلی، آدمربایی یا دستگیری خودسرانه شهروندان آمریکایی از سفر به ایران خودداری کنند. در متن این بیانیه با اشاره به فعالیت گروه‌های افراطی در ایران نوشته شده گروه‌های افراطی خشن و سازمان‌های تروریستی در ایران فعالیت می‌کنند. داعش و گروه‌های وابسته به اونها مسئولیت بمبگذاری‌ها و حملات دیگر در این کشور رو بر عهده می‌گیرند و چنین فعالیت‌هایی می‌تونه خطر مرگ یا جراحت رو برای مردم عادی در پی داشته باشه. همینطور به شهروندان آمریکایی که برای خدمات پزشکی به ایران میرن هشدار داده شده که ممکنه اونها در جریان چنین فرآیندهایی برای خروج از ایران دچار مشکل شده یا با مشکلات اداری و تأخیرهای طولانی مواجه بشن. الزاماً این تصمیم خاص وزارت خارجه به یک رویداد خاص مثل انفجارهای اخیر در کرمان مرتبط نیست، بلکه ما مجموع شرایط تعیین کننده و فاکتورهای متفاوت رو در نظر گرفته و به همه عوامل تهدید کننده توجه کردیم. امروز وزارت خارجه تصمیم گرفت با افزودن شاخص تی به معنای وجود خطر تروریسم در ایران به شهروندان آمریکایی هشدار بده. ما همچنین اطلاعات تکمیلی بیشتری درباره وجود خطرات بالقوه برای شهروندان آمریکایی که برای دریافت خدمات فرزندآوری و رحم اجاره‌ای به ایران سفر می‌کنند رو به مجموعه هشدارهامون اضافه کردیم. علی هریسچی وکیل دادگاه‌های فدرال از مریلند با ماست. آقای هریسچی، قبلا هم ایالات متحده هشدارهای مشابهی داشته، چه تغییری الان ایجاد شده در مقایسه با قبل؟ سلام خدمت شما. تغییر اساسیش اینجاست که ربطش به تروریست داخلی در ایران برمیگرده. ما در الرت های قبلی که داشتیم که آخریش هم ماه گذشته بود و بعد از مسائل در واقع فلسطین این تحریم الرت اومده بود، بحث اینجا بود که کلیات خطر رفتنشون به خاطر درگیری با خود ایران بود، یعنی گرفتن گروگانگیری توسط ایران بود یا در واقع مشکلاتی که جمهوری اسلامی بخواد برای شهروندان دو تابعیتی یا یک تابعیتی آمریکایی انجام بده. در این مسئله
و دو بعد خیلی جدید مطرح شده. یکی اینکه ریسک حملات تروریستی توسط گروه‌های تروریستی داخل ایران هستش، یعنی اینکه در واقع مثل اتفاق کرمان بخواد این گسترده تر بشه و حتی اون گروه‌های تروریستی بخوان شهروندان آمریکایی رو به عنوان هدف قرار بدن و در واقع ریسک آمریکایی‌ها جدا از خود حکومت ایران، تروریست هایی که بر علیه آمریکا و ایران کار میکنن رو هم شامل بشه. و همونطور که در برنامه‌تون الان پخش کردیم و دوم اینی که کسانی که برای مسائل پزشکی و در واقع به عنوان دو تابعیت هایی که به نحوی از ایران دارن سرویس میگیرن رو هم در واقع جزو این گذاشته و این تفاوت برای این هستش که مجددا انگار که ریسک هایی که طبق رپورت هایی که دولت آمریکا گرفته برنامه‌ای وجود داره که به هر حال در این در واقع کلیت ریسک همکاری منطقه ایران و گروه‌های تروریستی چه با هم چه بر علیه هم دیگه میتونه که در همه جوانب مختلف بر علیه آمریکایی کار بکنه و برای همین خواسته که اینها جدا بشن، از جانشینی ممکنه به ایران بر نگردن و در واقع این بالاترین خطری است که تا با حال در حداقل 20 سال گذشته آمریکا اعلام کرده برای ایران. همین الان هم خب بالاخره دو کشور رابطه دیپلماتیک ندارن، دسترسی کنسولی خیلی محدود هست، به خصوص اگر کسی بازداشت بشه، اگر دو تابعیتی باشه که ایران شناسایی نمیکنه، اگر تک تابعیتی یا غیر ایرانی آمریکایی باشه فقط از طریق سفارت سوئیس دسترسی محدودی دارن. چقدر این ضوابط جدید وزارت خارجه داستان رو میتونه برای کسانی که الان شهروند آمریکایی هستن در ایرانن یا قصد سفر به ایران دارن پیچیده‌تر بکنه موقعی که به کمک‌های کنسولی نیاز دارن؟ این مشکلی است که تمام دو تابعیت دارن. ما به عنوان یک کشوری که حجم بالای مهاجر رو به آمریکا داریم و بالای صدها هزار نفر دو تابعیتی وجود داریم که سفرهای متداول دارن به ایران، هم وجود تحریم‌ها و این عدم وجود کنسولگری این دوگانگی رو به وجود آورده که چه کار باید کرد. خیلی‌ها ریسک بسیار بالایی رو می‌بینن برای برگشتن به ایران. یه گروهی مسافرت برای خانواده‌هاشون ایران هست و متاسفانه ایران هم شهروندان آمریکایی باید ویزا بگیرن و فقط با پاسپورت آمریکایی سفر بکنن به ایران، یا اینکه وقتی با پاسپورت ایرانی سفر میکنن طبق قوانین ایران ایرانی حساب میشن و برای همین هیچ گونه حمایت دیپلماتیکی بر اونها اعمال نخواهد شد، در واقع دست تنها خواهند بود و برای همین و مثلا دولت سوئیس یا دولت آمریکا نمیتونه که حتی هزینه‌های حقوقی اینها رو پرداخت بکنه که چیز رایجی است برای شهروندانی که در کشور ثالثی دستگیر میشن. واسه همین در واقع این هستش که شهروندان که واقعا نیاز به سفر جدی ندارن برای فقط تفریح بهتره که سفر نکنن. ممنونم از شما علی هریسچی، وکیل دادگاه‌های فدرال از مریلند. اداره اطلاعات سلماس 70 نفر از اهالی روستای قره قشلاق آذربایجان غربی از جمله شماری مردان و زنان مسن رو به دلیل اعتراض به فعالیت کارخانه کاوه سودا وابسته به سپاه پاسداران بازداشت کرده. انجمن دفاع از زندانیان سیاسی آذربایجانی در ایران نوشته ماموران وزارت اطلاعات با مراجعه به منازل این افراد اونها رو در ارتباط با شرکت در یک تجمع مسالمت‌آمیز محیط زیستی با خودشون بردن. شماری از مردم روستا سه‌شنبه پیش نسبت به تأسیس کارخانه منتسب به سپاه اعتراض کردند. محلی‌ها بر این باورن که بعد از تأسیس این کارخانه زمین‌های کشاورزی اونها غیر قابل کشت شده و مراتع و باغ‌هاشون از بین میره. ویدئوهای منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی حاکی از اینه که نیروهای امنیتی با خشونت اقدام به برهم زدن این تجمع کردند. یاشار حکاکپور مدیر انجمن دفاع از زندانیان سیاسی آذربایجانی در ایران از تورنتو کانادا با ماست. آقای حکاکپور، چه هست دقیقاً اعتراض این معترضین؟
والا اطلاعاتی که به ما رسیده، یعنی از اهالی روستا اومدن به ما گفتن که این همه افراد رو گرفتن و همچنین اسامی تعدادی از اونها رو گفتن. یعنی تعدادی از این افراد موقعی که خواب بودن ماموران امنیتی به خونه هاشون رفتن، در همون رخت خواب دستگیرشون کردن و این افراد به خانواده ها گفتن که رئیس اداره اطلاعات سلماس به خانواده ها گفته که اگه شما از اعتراضتون دست بر نداریم ما به خانم هایی که اونجا هستن تعرض جنسی خواهیم کرد و این مسئله هستش که واقعا نگران کننده هستش. ما در انجمن دفاع زندانیان سیاسی آذربایجان از دولت ایران میخوایم که این تجمع مسالمت آمیز بوده، تجمع مسالمت آمیز زیست محیطی بوده، همه بازداشت شده ها رو آزاد بکنن و همچنین به این اتهامی که زده میشه، به ادعایی که میشه که رئیس اداره اطلاعات همچین حرفی گفته، باید مقامات قضایی برسن و اگه همچین چیزی هستش که در گذشته هم مامورین امنیتی در سالهای گذشته همچین کارهایی کردن، باید از لحاظ قانونی رسیدگی بشه و جلوش گرفته بشه. این کارخانه کاوه سودا یک کارخانه‌ای هستش که در اولین بار در آذربایجان در شهر مراغه، شهری که من به دنیا آمدم اونجا به وجود اومد. اولین کارخانه‌اش اونجا زد و کربنات سدیم تولید میکرد از نمک و شرایط خیلی بد زیست محیطی ایجاد کرد. یعنی اون پساب‌هاش رفت، کل مزارع رو از بین برد، پساب‌ها به آب‌های زیرزمینی رفت و آب‌های زیرزمینی مسموم شدن. کلی گفته میشه که میزان سرطان کبد و همچنین سرطان پنکریاس بالا رفته در منطقه به خاطر همین مسئله. حتی کارگرانی که اونجا داشتن کار میکردن با حقوق ناچیزی، حالا به خاطر اینکه دولت در اون منطقه اصلا کارخونه‌ای به وجود نیاورده، میرفتن اونجا کار میکردن و در شرایط خیلی بد کاری بودن، پوستشون رفته بود، نمیتونستن اصلا دستگاه اسکنر اثر انگشتشون رو نمیخوند و در شرایطی بودن که هر سال باید اینها معاینه پزشکی میشدن تا قراردادشون دوباره تمدید بشه و اگه خب به خاطر در معرض آلودگی قرار گرفتن، معرض مواد شیمیایی قرار گرفتن، دچار مریضی میشدن، اینها رو دیگه به کار استخدام نمیکردن و در همین منوال به پزشکی قانونی هم گفته بودن هر چیزی که در رابطه با که شرکت کاوه سودا باشه شما کاغذ ندین، شما گواهی ندین. شرکتی هستش که خیلی یعنی به سپاه پاسداران وصل هستش، به نیروهای امنیتی وصل هستش، هر وقت خواست نماینده ها جلوش سرخم میکنن و همچنین مسئولین استانداری، شهرداری همه، یعنی و یک مافیا هستش که در اون منطقه رو محیط زیستش رو واقعا از بین برده و مردم کلی مطالب نوشتن در اینترنت. زمانی که همین سایت دوم رو میزدن، اهالی روستا رفتن سرچ کردن در گوگل و کلی مطالب، اون چیزهایی که سر مردم مراغه اومده اینها رو دیدن و مخالفت میکنن با این مسئله و اینها اعلام کردن که ما نمیذاریم این بلایی که شما سر مردم مراغه آوردین سر همین روستای ما و شهر سلماس بیارین که این وضعیت اتفاق افتاده. مسئولان این شرکت یا مقامات محلی آیا هیچ پاسخی، هیچ واکنش ملموسی نشون دادن به این ادعاهای مربوط به آسیب‌های فیزیکی که به کارکنانش زده؟ این مسئولین معمولا پاسخگو نیستن به این چیز. یعنی یک حالتی هستش که میخوان غارت بکنن، میخوان اون منطقه رو اصلا محیط زیستشون براشون مهم نیستش. چند بار از طریق سازمان محیط زیست به اینها
یعنی اخطار داده شده، رفتن حتی 1 ماه کارخونه‌ش رو بستن، چون اینها ارتباطاتشون با سیستم، با سپاه، با نیروهای امنیتی زیاد هستن، باز اومدن باز که همون سال 1 ماه گذشته بود که ابراهیم عسکریان مدیر عامل مجموعه رفته بود با آقای رئیسی دیدار کرده بود و رئیس جمهور گفت که اجازه بدین که هر کاری میخواین بکنن و این سبب شده که مردم دیگه ناامید بشن از این سیستمی که محیط زیست اینها رو اصلا مهم نیستش براشون و اینها رو سلامتیشون رو به خطر میندازه و اصلا هم جوابگو نیستش. ممنونم از شما. یاشار حکاکپور، مدیر انجمن دفاع از زندانیان سیاسی آذربایجانی در ایران از تورنتو. شربین حاجی پور، خواننده‌ای که در جریان اعتراضات پارسال در ایران با ترانه برایه به شهرت رسید، همزمان با انتشار موزیک ویدئوی جدیدش از ادامه فشارهای نیروهای امنیتی و احضار دوباره به دادگاه خبر داده. او در صفحه اینستاگرامش نوشته آنقدر برای ترانه برایه به دادگاه احضار شده که شمارش از دستش خارج شده. او گفته از نظر اونها وطن انحصاریه، شاید به باورشون وطن برای مردم عادی نیست، اما بدون وطن آدمی چیزی به جز یک زباله دورانداختنی نیست. او در همین پست موزیک ویدئوی جدیدش به نام آشغال رو هم منتشر کرده. این بخش از برنامه 24 رو با همین ترانه به پایان میبریم. من اون آشغالم که هیچ آشنا نداشت، که سند نذاشتن توی پاسکا براش، که میکنه هرچی تلاش بازم نداره رنگی هناش. من اونم که ازتون دلش خونه، نمک ریخته شکسته نمک دونش. من اونم که هر کی که عاشقم شد یا دیوونه است یا که من اونم که گذاشتین یک رو کنارش، نداره حتی واسه خوندن اجازه. اونی که میخواست اینجا بمونه اما خندیدین هر رو به حالش. من اونم که مامانو تنها نذاش، که مونده هنو پای خاطره هاش، که اصلا یه رو همتون برین این آشغال میمونه شهر رو بسازه. ازم نخوا برم این خاک، هر جا برم دلم همینجاست. من سر قولم هستم با یه حرفش پسر ایران. ازم نخوا برم این خاک، هر جا برم دلم همینجاست. من سر قولم هستم.